خب شنوندگان عزیز به استودیو برمیگردیم و ساعت 17:21 رو در شهر زیبای استکهلم پشت سر گذاشتیم. همونطور که بهتون قول داده بودم و از کیای عزیز خواسته بودم و دعوت ما رو هم پذیرفتند، میریم و در کنار ایشون خواهیم بود و کمی در مورد مسائل اقتصادی صحبت میکنیم. که نازنین، درود بر شما، به روی خط بسیار بسیار خوش آمدید. با درود به شما و شنوندگان عزیز، لطف کردی که این وقت رو گذاشتی میتونیم با هم دیگه چند دقیقه روی خط باشیم و یه مقداری در مورد مسائل اقتصادی صحبت کنیم. کیا جان، میگن کرون سوئد ضعیف شده، این یعنی چی و چی کار باید بکنیم که قویش؟ بله آقای نوید، کرون یعنی اصلا کلا به طور کلی ارز، نرخ ارز بستگی داره به چندین عامل مختلف. چیزایی که ما میشناسیم اینه که مثلا واردات و صادرات، یعنی اگه زمانی که صادرات زیاد باشه میشه گفت فروش انجام میشه به خارج از کشور و ارز زیادی وارد میشه. وارد شدن ارز باعث میشه که نرخ مثلا ارزش کرون میره بالا. و وقتی ارزش کرون میره بالا به همون نسبت ارزش ارزهای دیگه میاد پایین و اینجاست که به اصطلاح یه حالت بالانس رو ما میبینیم. و زمانی که مثل عرضه و تقاضاست دیگه، وقتی عرض زیادی وارد میشه، مثلا عرض سوئد رو دارن میخرن که به کرون تبدیل میشه و به همین ترتیب قیمت عرض سوئد، ارزش سوئد میره بالا. و از طرف دیگه برعکسش هم همینجوره، اگه مثلا واردات زیاد بشه از با پول سوئد باید ارزهای دیگر رو خریداری کرد و با اون ارزا پرداخت، جنسایی که خریداری میشه یعنی ایمپورت در است، و اون موقع است که وقتی ایمپورت زیادتر از اکسپورت میشه اونجاست که به اصطلاح ارزای دیگه ارزششون میره بالاتر و کرون سقوط میکنه. و این یکی از دلایل میشه گفتش که تاثیرگذاری روی اقتصاد ارزی است. قسمت های دیگه هم هست البته، مثلا فرض بفرمایید که چقدر دولت و یا حد نصاب وام ها در چه حدیه. هرچه قرض دولت بیشتر باشه میتونه روی ارز باز دوباره تأثیر گذار باشه. اگر که مثلا وام هایی که برای خونه و غیره و زالک در کشور به صورت زیادی داده شده باشه، باز میتونه روی ارز بالا پایین میشه و تأثیر بذاره. و همینجور به صدا نکات بسیار مختلفی داره و اینکه تو کدوم قسمت اون توازن ایجاد میشه، یه قسمت یه طرف میره بالا یه طرف میاد پایین و این همیشه در حال بازیه. و الان هم که بعد از میشه گفت مسائل استابیلیتی در اصل توازن اقتصادی کشور هم باز روی این مسئله تأثیر داره، یعنی قدرت مالی کشور و درآمدزایی کشور در چه حدی باشه باز روی ارز تأثیر میکنه. و همینطور نرخ بهره ها، نرخ بهره بالا باشه، متوازن باشه یا پایین باشه، اینم باز روی ارز تأثیر میکنه. و برای همین یه ساختار ماتریسی داره که این همیشه داره به اصطلاح توازن رو ایجاد میکنه دیگه. اوکی، بسیار عالی، بسیار عالی. پس متوجه شدم، پس ما الان تقریبا در وضعیتی هستیم که صادراتمون کمتر از وارداتمونه، به همین دلیل هستش که این ارزش پول میاد پایین، وام های نرخ بهره بالا داریم. اوکی، متوجه شدم، متوجه شدم. چون دوستان زنگ میزنن سوال میکنن که آقا این دلیلش چی هستش. آقای کیای عزیز، امروز من داشتم در خبرها نگاه میکردم و گفتن که همه نفس ها در سینه حبس شده، چرا که رئیس فدرال، همین فدرال بانک، فدرال رزرو یا همون بانک مرکزی آمریکا امروز میخواد سخنرانی داشته باشه در مورد این مسئله. مگه ممکنه برای ما یه مقدار توضیح بدین چی میخواد بگه، چرا میخواد صحبت بکنه؟ بله، خدمت شما عرض کنم که این مسئله خب هر تقریبا ما یه دفعه حدودا میادشون میاد صحبت میکنه و راجع به وضعیت اقتصادی کشور میشه گفت یه برآوردی رو مطرح میکنه. اون برآورد معمولا باعث میشه که بازار یه تکونی میخوره، حالا یا به سمت پایین یا به سمت بالا، بستگی داره که اون وضعیت اقتصادی در چه حدی باشه. چیزی که مثلا هفته گذشته صحبتش بود اینه که احتمالا
صحبت‌های خیلی پوزیتیوی نخواهد بود. و احتمال داره که حتی از لحاظ بهره بانکی در آمریکا در ماه سپتامبر احتمال داره که بهره رو تکون نده، یعنی دست نخوره. ولی باید در نظر بگیریم که خب در یکی دو سال اخیر نرخ بهره ها اونجا بالا رفته و الان در واقع 5.5 بین 5.25 تا 5.5 درصد نرخ بهره هاست، در صورتی که بهره اروپا در 3.75 و بهره سوئد در 3.75 قرار داره. درست. این نشون دهنده، یکی از نشون دهنده‌هاش اینه که در امریکا می‌بینیم که تورم یه خورده استوب خورده و تأثیر گذاشته و اونجوری که به اصطلاح باید پیشرفت کرده در مثلا از جمله اروپا یا به طور کلی در سوئد به عنوان مثال در امریکا نبوده، برای اینکه اونا به موقع نرخ بهره ها رو شروع کردن بالا بردن، ولی سوئدی ها تقریبا تا یه سال پیش اصلا نمیخواستن تکون بدن. و یه به اصطلاح دستای دیگه پشت کار هست مسلما که چه اتفاقاتی میفته، ولی همین باعث شد که یه مقداری اقتصاد سوئد عقب افتاد و باعث شد که از حدود 8 خورده کرون به امروز به 11 کرون نرخ دلار رسیده. خودش ببینید چند درصد میشه دیگه، تقریبا چیزی در حدود 30 درصد، بیشتر از 30 درصد صعود ارزی داشته. و این یکی از مواردش این بود که از لحاظ اقتصادی اینا به موقع عمل نکردن و اینکه باعث شده که از لحاظ وضعیت اقتصادی و همینطور وضعیت توازن ارزی و اینا یه مقداری به هم بخوره و همینطور روی بهره ها و همینطور تورم تاثیرگذار خواهد بود. پس این که میگن الان مثلا قیمت سوختم رفته بالا و یکی از دلایلش به غیر از اینکه قیمت جهانی نفت بالا رفته، بی‌ارزش‌تر شدن پول سوئد نسبت به دلار هم هست و این تأثیر میذاره که ما در واقعیتش پول بیشتری میدیم برای خریدن هر بله. البته آقای نوید، میشه گفت یه درصدی قیمت نفت خب از یک حدودم میتونیم بگیم از حدود یک ماه پیش تا حالا تقریبا میشه گفت بالا رفته. اگه ما فرض بفرمایید که بازار نفت اقتصادی رو بخوایم حساب بکنیم حدود تقریبا 5 دلار فکر کنم، بله، از تقریبا اوایل یولی از 67-8 دلار الان رسیده به 80 دلار. 67-8 دلار بوده، الان نزدیک 15 کرون تقریبا 15 دلار 70 هم اگه حساب بکنیم سر راست بشه، از 70 دلار رسیده به 80 دلار، تقریبا این خودش تقریبا 15 درصده. به همین نسبت نرخ ارز هم همینطور شده، یعنی نرخ دلار هم فقط تو همین یک ماه اخیر حدود 7-8 درصد بالا رفته. اوکی. یعنی از حدود 10 و 20 و 25 اره به 11 کرون رسیده امروز، یعنی حدود 7 خورده درصد تقریبا میشه گفت بالا رفته. همین این 7 درصد اینجا بالا رفته نرخ دلار و نفت هم به دلار میشه گفت دقیقاً عرضه میشه، بنابراین یه 7 درصد اینجا رفته و حدود 15 درصد اونجا بالا رفته. خودتون حساب کنید ببینید که این به چه صورت میشه. همین باعث شده که نرخ تورم احتمالاً بیشتر خواهد بود به اون نسبت به اون چیزی که برآورد میشه و احتمال بسیار بسیار قوی که صحبت قبلا هم داشتیم که 0.25 درصد احتمالاً حداقل نرخ بهره ها در سوئد بالا خواهد رفت بر اساس برآورد بانک مرکزی که در اواسط یکی دو هفته دیگه این اتفاق میفته. و اینکه این با این تفاصیل به 4 درصد میرسه، ولی شما در امریکا مثلا یا انگلستان مثلا میبینید که اونجا 5-5.5 درصده. به همون نسبت یه مقدار از لحاظ ارزی استابیل تر میشه، نرخ ارزش میره بالاتر چون اونجا از لحاظ تونستن تورم رو مهار بکنن، ولی در سوئد نتونستن این کارو بکنن و احتمال داره که ارز به زودی مقدار بیشتر سقوط داشته باشه. پس در صورت سخنرانی ایشون هم میتونه تاثیرگذار باشه، یعنی اگر که
مثبت باشه ما تو همون 0.25 باید حساب کنیم، ولی اگه یه ذره منفی تر باشه ممکنه که حتی بدتر هم بشه. نه ببینید، اون در امریکاست، به اروپا کار نداره. آخه من تا اونجا که شنیدم حتی اونا یه کاری میکنن، ما هم در اتحاد اروپا و سوئد و اینا هم... نه مستقیم، تا یه حدی تاثیر میکنه. مثلا فرض بفرمایید که اگر که راجع به لونگ رنتا صحبت میکنیم، برای مثلا دراز مدت، بهره های دراز مدت 5 ساله 10 ساله وقتی صحبت میکنیم، بله اون بازار اون طرف، سرمایه های اون طرف تاثیرگذار خواهد بود. ولی برای کوتاه مدت مثلا تا 1-2 سال 3 سال این بیشتر بازار اروپا است که تاثیرگذار میشه. الان هم نرخ بهره اروپا 3.75 و سوئد هم الان 3.75 و احتمال میدن که تورم اروپا پایین تر از سوئد هست، برای اینکه به همون نسبت که دلار بالا رفته یورو هم بالا رفته. یعنی اونا با هم تقریبا توازن رو با هم برقرار میکنن، ولی اینجا به عنوان یه والوتی کشور کوچیک تاثیر بیشتری روش گذاشته و چون والوتا به اصطلاح ضعیفه، مقدارش کمه، یه مقدار معمولا فشار اضافه هم بیشتر از اون چیزی که باید باشه میشه، یعنی صعود هم وقتی میکنه خیلی بیشتر صعود میکنه، اگه بالا هم بخواد بره ارزشش بیشتر از نرمال حد نصاب میره بالا که در ارزش واقعیش باشه. آقای که عزیزه، یه سوال که این برای من بارها پیش اومده، خیلی ها صحبت بر سر این میکنن به خاطر بی‌ارزش شدن کرون سوئد بهتره که ما به بازار یورو بپیوندیم. نظر شما چیه؟ این بحثه یه که میشه گفت سیاسیه در درجه اولش. من حقیقتش این کارو باید حدود چند سال پیش انجام میدادن، زمانی که نرخ یورو حدودا رسیده بود به، اگر اشتباه نکنم، حدود 8.5-9 کرون بود. اونجا باید این کار انجام میدادن، ولی زمانی که نرخ یورو 12 کرونه، این میتونه یه حماقت باشه. یعنی در اصل تمام اون پتانسیل اقتصادی کشور رو در اصل از بین میبرن اگه بخوان تو این موقعیت وصل بکنن به یورو. مسلمان اینه که وقتی که تعداد کشورهای زیادی حدود 500 میلیون انسان در بازار اروپا به یه ارزی وابسته هستن، خب مسلما همه این یه تقویت پایه‌ای داره. و یه تا بخوایم مثلا مقایسه بکنیم کشوری مثل سوئد با 10 میلیون جمعیت، خب 500 میلیون کجا 10 میلیون و تمام سرمایه‌ای که اونجاست خودش یه پایه است برای بالا نگه داشتن و استابیل نگه داشتن یک پایه ارزی. و این در هر صورت باید این کار انجام بشه، چون در دراز مدت سوئد نخواهد توانست که در این حالت بازار عادی بین المللی بمونه، به خصوص این که احتمالا شنیدین دیگه تو هفته‌های اخیر صحبتش بوده که در ارگانی که تشکیل دادن در آسیا به بریکس، که اونا میخوان یه ارز برای خودشون راه بندازن و در اونجا از جمله برزیل، عربستان سعودی، چین، شوروی و هم شوروی منظور روسیه است، هند و کره و ژاپن احتمالاً اونجا یه دونه بازار ارزی ممکنه راه بندازن. حالا چند تا کشور وارد میشن هنوز. کره جنوبی صحبتایی هست، اونایی که جزء بریکس هستن بله احتمال داره اونا هم وارد بشن، یعنی چیز غیر ممکن نیست. آفریقای جنوبی هم جزء اون سازمان هست، ولی اونا مثلا منفی بودن نسبت به این مسئله. حالا تأثیرات سیاسی داره چی بوده، حالا فعلا میگم بحثایی هست. و اینا در شرق آسیا میخوان یه بازاری را بندازن که البته برزیل هم جزءشون هست، و از این طرف میخوان با یورو و دلار میخوان رقابت بکنن. این خودش میتونه یه باعث تضعیف دلار و یورو بشه به نسبت بین المللی، و اون اتفاق اگر بیفته دیگه کرونا باید جمع کنیم دیگه به اصطلاح بریزیم بیرون، یعنی ارزش بیشتر از حد پایین خواهد اومد. برای همین باید در چند سال آینده حتما باید سیاست رو جوری گذاشت که به یورو وارد بشیم ما هم، منتها نه با نرخ‌های اینجوری. باید سعی کنن اول نرخ یورو کرون رو بتونن توازنش ایجاد بکنن و ارزش واقعیش
پیدا بشه و در اون صورت مثلا تصمیم بگیرن که این وارد یورو بشه. خب از این حالا صحبت کنیم، ولی از این یار قدیمی تورم و رکود اقتصادی چه خبره؟ به طور کل شما چه جوری میبینید اوضاع رو در سوئد؟ تورم که خب در حال بالا رفتن دیگه، توی یونی مقدار پایین اومد نسبت به مای و اینا، و یولی هم تقریبا میشه گفت اتفاق خاصی نیفتاد. یکی از دلایلش این بود که اگرم پایین میخواست بیاد به دلیل این بود که یه مقداری ارزش دلار یه خورده اومده بود پایین نسبت به قبلش، و همینطور قیمت نفت به 67 دلار رسیده بود که خب اینا تاثیر گذاشته بود که در یولی مثلا بیاد پایین. ولی از طرف دیگه میبینیم که نرخ مواد غذایی خورده یه کوچولوی بالاتر رفته بود و نرخ مسافرت ها بسیار تورمش زیاد بود، که اینم خب میشه گفت از قرار تعداد زیادی مسافرت کردن و یه مقداری تورم اون قسمت ایجاد شده. حالا احتمالاً میاد که ببینیم که در آگوست چجوری بوده اوضاع احوال، که میتونه پایه تاثیرگذاری روی رنتاینینگ بشه، که احتمال داره که اگر بیشتر از حد نصاب بشه احتمالاً در نوامبر هم دوباره بین 0.2 تا 0.5 0.25% دیگه ممکنه نوام هم باز بهره ها رو ببرن بالا در سوئد. ببینم، یعنی مردم مسافرت رفتن باعث میشه که تورم زیاد بشه. ببینیم مردم وقتی مسافرت میرن با کدوم ارز میرن؟ با پول ارزهای خارجی رو بخرن دیگه. درست، ارزهای خارجی هم همینجوری داره میره بالا، این یکی از دلایلشه. قیمت نفت هم میگم تاثیرگذار بوده، اون خود این تیکه فقط ارز و نفت روی هم دیگه نزدیک 20% باعث افزایش قیمت شده. منتها این چند درصدش وارد سیستم میشه و آیا کمپنسرا میشه تعادل ایجاد میکنه با مثلا نرخ‌های پایین رفته اون طرف، اینو محاسبات آمار نشون خواهد داد که اون موقع بانک مرکزی روی اون تاثیرگذار خواهد بود که چجوری اینها رو بخوان ارزش‌یابی بکنن و چند درصد بخوان نرخ بهره رو بالا ببرن. پس ما مسافرت بریم تورم درست میکنیم، نریم هم تورم درست میکنیم دیگه. بسیار خب، مهمون دعوت کنیم. مهمون ما دعوت کنیم. خب چه دارید برای ما دیگه؟ ما در خدمتتون هستیم. بله، ما یه چند تا از دوستان سوالاتی کرده بودن، گفتم شاید مناسب باشه که مطرح بشه. صد درصد. دوستانی بودن که تماس داشتن و راجع به مسئله رنتا و آمورترینگ و این صحبت ها صحبت شده بود که آیا مثلا اگه ما پسندازی داشته باشیم میتونیم مثلا آمورترا بکنیم و نرخ بهره رو پایین بیاریم یه مقدار که هزینه نشه، مثلا هزینه کمتری پرداخت بکنیم. برای این سوال، این یه سوال میشه گفت شخصی است، یعنی هر کسی یه حد نصابی برای خودش در نظر میگه. مثلا یکی پس اندازش 50,000 کرونه، یکی پس اندازش مثلا 500,000 کرونه، و وامایی که دارم ممکنه خب هر چی باشه، از هر چند صد هزار کرون باشه تا مثلا چند میلیون، که اونجا شرایطش فردی و شخصی بسیار متفاوت خواهد بود. و اینکه ما چقدر دیگه جا داریم، یعنی رنتهاینینگا چقدر دیگه ادامه پیدا میکنه که ما بخوایم توی وام ما تأثیر داشته باشه یا نداشته باشه. چیزی که محاسبه میشه اینه که حداقل ما میدونیم که احتمالاً در چند ماه آینده احتمالاً 0.5% دیگه ممکنه بهره ها بالا بره. حالا اگه ما دست بالا رو هم بخوایم بگیریم که مثلا 1% اصلا کلا بالا بره ظرف 6 ماه 7 ماه آینده، این 1% باید ببینیم که در هر 1 میلیون کرون چقدر تأثیر میتونه داشته باشه روی نرخ بهره. و 1% 1 میلیون کرون میشه 10,000 کرون تقریبا. اوکی. اگر بخوایم حساب کنیم، یعنی اگر این بهره رو ما حساب کنیم که 1 میلیون داشته باشه، بالا رفتن 1% بهره های چند ماه آینده در سال 10,000 کرون به ضرر میشه گفت وام گیرنده خواهد بود. اوکی. که تقسیم بر ماه بکنیم میشه چیزی در حدود 800 خورده ای کرون در ماه میتونه به اصطلاح به بهره اضافه بشه. بعد شما محاسبه بکنید که کسی بخواد آمورترا بکنه از این 1 میلیون وامش، چیزی بخواد آمورترا بکنه، بعد یا
مقدار زیادی باشه، مثلا حداقل یه نیم میلیونی باشه که از این طرف بتونه 5000 قرون مثلا در سال سپارا بکنه، چون اصل تورم رو یا بالا رفتن نرخ بهره رو ما داشتیم تا حالا تو این یک سال اخیر و اون در اصل اون 3-4% رفته بالا به 4% احتمالا رسیده، ولی مسئله اینه که ممکنه بیشتر از این، بیشتر از 1% دیگه نره بالا و اونجاست که اگر کسی که میخوام بیندا کنن، یعنی به اصطلاح قفل کنن اون بهرهشونو، باید این حساب بکنن که اگرم بخوان این کارو بکنن نباید بیشتر از 1 سال این کارو بکنن. یعنی اگه میخوایم ببندیمش ماکسیموم برای 1 سال ببندیم. بله، چون احتمال داره طبق برآوردهایی که به اصطلاح آنالیتیکرهای بانک ها انجام دادن، تعداد زیادشون برای نقیده هستن که احتمالاً تا دسامبر سال آینده بهره ها دوباره شروع میکنه به پایین اومدن و هر چقدر الان بالا بره احتمالاً تا دسامبر سال آینده ممکنه مثلا دوباره برگرده دوربر 4%. یعنی اگه شما الان بخواید ببندید باید حساب بکنید که ممکنه تا یه سال دیگه دوباره بیاد 4% یا حتی احتمال داره، میگن البته ولی مشخص نیست، ولی شما این حساب بکنید که اگه بخواد برگرده به 4% شما چقدر میتونید ببندید. بیشتر از اون ببندید اون وقت ممکنه که شما به اصطلاح بهره بالاتری بدین، یه دفعه ممکنه 2025 نرخ بهره ها برگرده به 3% و اون موقع شما نشستید و با 4% بهره دارید میدید یه سال اضافه خودتون رو بستید. برای همین بعد میگم مقدار وامتون رو باید در نظر بگیرید و اینکه چقدر روی اکونومی شما تاثیر میذاره. یه راه دیگه هم هست برای اینکه به جای آمورتدا کردن، یعنی شما مثلا یه ماه بیندا میکنید که میدونید که خب از این مقدار خب هر چقدر بالاتر بره یه حدودی یه کوچولی بالاخره استفاده دارید و اونایی که مثلا پولی دارن و اسپارا کردن و میخوان آمورتدا بکنن، در شرایط فعلی حتما برای اینه که توی اسپار کنتو بذارن. الان بعضی اسپار کنتوها تا 3.5% هم بهره میدن. جدی باریکلا؟ بله، مثلا تا 3.5% بهره میدن. چون متو اون بانکو من نمیتونم اسم ببرم. نه. بله، هستن که میتونین سرچ بکنین تا 3-3.5% مثلا شما یه سال میبندین 3.5% بهتون میدن، یا بعضی جا حتی 3 ماه ببندین 3-3.5% بهتون میدن، بعضی جا اصلا نبندین هم همینجوری 3-3.25-3.30 به شما بهره میدن. خب اون پولی که اگر دارید 100,000 کرون 200,000 کرون حتی 500,000 کرون داشته باشید که مثلا نگه داشتید تو اسپارانده، اونو میتونید 3 ماهه 6 ماهه ببندینش و از اون بهره 3.5% استفاده بکنید که حداقل 4.5% 4% دارید بهره وام خونه میدید، حداقل 3.5%شو پس میدید. درست اون باختش رو میشه گفت یه جوری کمپنسر میشه که باعث میشه ضرر کمتر و برای کمتری پرداخت بکنه. اوکی اوکی، متوجه شدم. خیلی خب، پس به این صورت حالا اگه یه ذره با فکر و خیالمون بخوایم چیز بازی بکنیم، به نظر شما امیدی هستش که 2014 رو رد، 2024 رو رد بکنیم 2025 یک تکونی بخوره؟ از چه لحاظ تکون بخوره؟ از نظر رنتاها، همون بهره‌ها، تورم و اینجور چیزا؟ ببینید این یه مقداری معمولا اینجوریه که قبلا هم صحبتشو کردیم، به دو مسئله بستگی داره. جنگ اوکراین به کجا میکشه؟ خودش یه مسئله است که اگه اوضاع وخیم‌تر بشه یا مثلا اتفاقات نابسامانی پیش بیاد این وسط، اون میتونه تاثیرگذار باشه که حتی نرخ بهره‌ها ممکنه بالاتر بره، تورم بالاتر بره، مواد غذایی گرون‌تر بشه و بر همون اساس میشه که بهره‌ها بالاتر بره. و اونجاست که اگه این نرخ بهره‌ها بیشتر از این بخواد بالاتر بره و مدت این طولانی تر بشه، از لحاظ اقتصادی روی خانواده ها و شرکت ها میتونه تأثیر گذار باشه و روی سرمایه گذاری شرکت های جدید هم تأثیر بذاره و وارد یه رکود اقتصادی بشیم. رکود اقتصادی هم ما در دهه به عنوان مثال 90 ما دیدیم دیگه، یه دفعه ممکنه 5 سال 6 سال 7 سال این رکود طول بکشه تا بتونه دوباره تکونی بخوره و رکود هم وقتی پیش میاد احتمال این که روی بوستات
تاثیر بذاره بسیار زیاده و اونجاست که یه مقداری مشکلات پیش میاد. بعد ما باید برگردیم ببینیم که اون وقت بانک ها چجوری میخوان با این مسئله برخورد بکنن، چون میدونین بانک ها برای این که بخوان وام خونه بدن به مردم، اینا دو راه معمولا راه ویژه دارن. یکی این لونینگ دارن، یعنی مثلا حسابای کسایی که حساب پس انداز دارن پول میدارن تو حسابشون، میخوابونن پس انداز میکنن و اون بانک ها اون پولو بر میدارن و به برای بوستاد و غیره و زالک وام میدن و اون ما با تفاوتش سود بانک ها میشه. این تقریبا یک سوم کل میشه گفت درآمد فینانسیرینگ به اصطلاح خود سرمایه وامای خونه رو تکمیل میکنه. دو سوم دیگرش بر اساس اوبلیگاخون هست، یعنی میان اوبلیگاخون صادر میکنن که در سوئد مثلا 10 تا از بانکای بزرگ هستن که اوبلیگاخون صادر میکنن و اوبلیگاخون ورد پاپره، یعنی برگه های بهادار بهش میگن در فارسی، اینا رو میفروشن و بر اساس اون مثلا برگه های بهادار 5 ساله داریم، 3 ساله داریم، 10 ساله داریم که اون برگه های بهادار رو الان حدود 4 و تقریبا 10 تا 4 و 30 درصد بهره بهش تعلق میگیره که مثلا اینو میفروشن به از جمله ریکس بانک مثلا یا سرمایه گذاره بزرگتر و اینا مثلا دیگه رشد پول خودشون رو میدونن دیگه 4-5 درصد رو دارن و این باعث میشه که اون دو سوم رو میتونن وارد بانک بکنن که میتونن وقت به قیمت بیشتری وام بدن به مردم. حالا اتفاقی که باعث دست تورم و سقوط ارز سوئد شد این بود که به محض اینکه ما وارد کرونا شدیم، بانک مرکزی سوئد شروع کرد مقدار زیادی از این اوبلیگاخونا رو خرید و تقریبا میشه یه جورای جارو کرد بازارو. وقتی که اینجوری بازار جارو شد چه اتفاقی افتاد؟ بانک ها پول زیادی اومد تو جیبشون و اینا رو شروع کردن وام دادن و این واما رو دادن برای خرید خونه. نرخ خونه ها رفت بالا، درست؟ درست. تو همین دو سه سال اخیر قیمت خونه ها رفت بالا و اینها باعث شد که وقتی قیمت خونه ها میره بالا، خب مردم باید پول بیشتری باید وام بگیرن دیگه، درسته؟ بیشتر خودشون رو میبرن زیر قرض، حتی توپلونشون هم میگیرن و حتی بلانکولون هم میگیرن. دقیقاً، کاملا دقیقاً همیشه. و زمان بله، زمانی که این اتفاق میفته، خب دولت نشسته، ریکس بانک نشسته روی استاتو توی اوبلیگاخونا و حالا الان باید این اوبلیگاخونا رو یا فورنیا بکنه، اوبلیگاخونای جدید بگیره یا اینکه اسلپا کنه، یعنی پولش رو نقد کنه. حالا چه اتفاقی میفته؟ این بانک‌ها یا باید پولو پس بدن با بهره یا اینکه باید چیکار بکنن؟ باید که اوبلیگاخونای جدید صادر بکنن که کسایی آدمای دیگه بیان اوبلیگاخونا رو بخرن. و مشکل قضیه اینجا داره، مثلا در امریکا اتفاقی که افتاده اینه که اوبلیگاخونایی که دولت حالا اونجا دولت صادر کرده مشتریاش کم شدن. اوکی. وقتی مشتری کم شده چه اتفاقی میفته؟ اون بهره رو دیگه به اصطلاح نمیتونن، یعنی قبول نمیکنه مشتری که من برم اوبلیگاخون بخرم وقت 4 درصد میخواد به من بهره بدید، به درد من نمیخوره. تعداد مشتری میره پایین و اونجا استاتسکولشون یه دفعه به اصطلاح فینانسیرا نمیشه، نمیتونن اون پولو جذب کنن توی اقتصادشون. بنابراین چه اتفاقی میفته؟ مجبورن چیکار کنن؟ خود استاتس اوبلیگاخون بهرهشو ببرن بالاتر. اینا مثلا راجع به 5 ساله 10 ساله ما داریم صحبت میکنیم. وقتی اونجا رو ببره بالاتر چه اتفاقی میفته؟ خودش باعث، چون باید دولت پرداخت بکنه دیگه، هزینه است برای دولت، چه اتفاق میفته؟ این دایرکت دوباره تورم رو تشدید میکنه. متوجه. بله کاملا درست، همین منطقیه. بله همین اتفاق ممکنه در سوئد هم بیفته، از اونجایی که میگم این استاتس بلگاخونا رو حالا میخوان نقدش بکنن، احتمالا فکر میکنم 23 یا 24 میخوان نقدش بکنن. حالا اونجاست که باید ببینیم که دولت بخواد چیکار بکنه.
حالا اگر که بتونن درست انجام بدن که خب فبها، اگر نتونن درست انجام بدن که خب دیگه وای به حال. که عزیز ما یه شنونده من میبینم پشت خط هستن، قبل از اینکه ببرمشون روی خط فقط یه سوال عجیب، میشه از دست بانک مرکزی شکایت کرد که به خاطر این تصمیم گیری های اشتباهی که انجام دادن مردم رو مثلا به زیر قرض های بالا بردن یا زندگی رو براشون سخت کردن، یا اینا آزادن در عمل کردشون؟ ببینید آزادم نیستن، شما اگه مطابق باید بله شما میتونید شکایت بکنید، ولی مسئله اینه که شما چه مدرکی رو میتونید ارائه بکنید. بعد این یه مسئله فقط بانک مرکزی سوئد نیست، تمام کشورها این کار رو میکنن برای اینکه بودجه به اصطلاح اون تورم رو بتونن کنترل بکنن، یا اینکه مثلا رشد اقتصادی رو بتونن کنترل بکنن. این یعنی ترفندهای همه جا هست. مطابق این کاری که سوسیال دموکرات ها 3 سال پیش انجام دادن، این دیگه میشه گفت جایزه بره، یعنی عمدن یه همچین کاری کردن. احتمال من یعنی نظرم اینه که عمدی این کار انجام شده که با بالا بردن، یعنی پول واریز کردن به بانک ها که مردم بیان خونه های گرونتری رو بخرن، خودشونو بیشتر ببرن زیر قرض، و یه دفعه مثلا میدونن خودشون و انقدر هم دیر نرخ بانک بهره ها رو بالا بردن که باعث شد که اینجا یه دفعه ارزش کرون سقوط بکنه و همینطور باعث تورم بیشتری بشه. این قضیه چه کسی استفاده میکنه؟ مسلما بانک مرکزی استفاده میکنه. چرا؟ برای اینکه ارزی که احتمالاً یا ارزایی که میخوان وارد کشور بکنن یا ارزایی که میخوان به اصطلاح از جیب مردم در بیارن، اینجوری پول مردم رو غیر مستقیم با ایجاد تورم و بالا بردن نرخ بهره ها پول از جیب مردم در میارن بدون اینکه مالیات ها رو دست بزنن. یعنی یک مالیات غیر مستقیم میشه به زور در اصل. مرسی، خیلی این بحث بسیار شیرینیه، ولی چون وقت کم داریم دوست عزیز، شما مایلین با از کیای عزیز سوالی داشته باشین؟ بله، با درود به شما و کیای عزیز یه سوال داشتم. بفرمایید. آقای کیا تو صحبتاش گفتن که اگر سوئد بخواد به یورو بپیونده باید بذاره پولش قوی بشه بعد بره. من اینو متوجه نشدم که برای سوئد وقتی بره پولش یورو بشه چه فرق میکنه که الان یورو 12 باشه یا 8 باشه یا 9 باشه. اینو اگه ممکنه توضیح بدید. خواهش می‌کنم. سپاسگزارم که تماس گرفتید. مرسی. خب آقای کیا عزیز، سوالو متوجه شدید؟ بله. من چون حدودا 5 دقیقه فرصت داریم که بتونیم که بر رو خط باشیم، بفرمید. بله خواهش میکنم. ببینید مسئله اینه که نرخ در اصل واقعی یورو و کرون یک چیزی در کانال حدود بین 8 تا 9 کرونه، یعنی این چیزیه که میشه گفت از لحاظ نرخ واقعیشه. اینه که سیاست چند سال اخیر از سوسیال دموکرات ها در اصل باعث شد که انقدر نرخ کرون سقوط بکنه، این در اصل فقیر شدن مردم رو نشون میده. یعنی شما برای اینکه مثلا یه جنس یه یورویی رو بخواید یه یورو بابتش بدین، یعنی 12 کرون یه جنسی رو میخواید بخرید یا اینکه 9 کرون میخواید بخرید، خودش تقریبا 30% تفاوت اقتصادی داره. یعنی ارزش پول وقتی اینجوری کم میشه و زمانی که بخواید وارد یورو سامالبته بشیم، یعنی ارزش شما زندگی شما 30% سقوط کرده اگه بخواید تو این موقع. یعنی در واقع همه چی 30% گرونتر میشه. بله 30% گرونتر شد. دیگه این که شما 30% میشه گفت اگه سرمایه داشته باشید 30% فقیرتر میشید. بله چون یه دونه مثلا سیب زمینی رو اگه 1 کرون بخواید بخرید، اون موقع به اصطلاح اگر زمانی که قیمت نرخ درست و استاندارد اروپایی باشه، در اصل ما اون رو باید 70 اوره بخریم به جای اینکه 1 کرون بخریم. یعنی فرض کنید به جای اینکه 1000 کرون بدیم ما میتونیم جنس رو 700 کرون بخریم. پس چی میشه؟ برای ما از اون درمیاد و ما پولدارتر خواهیم بود. یعنی ببخشید اگه من درست متوجه شده باشم، اگر امروز که یورو 12 کرون برای ما هستش، ما وارد بازار یورو بشیم و پولمون رو تبدیل بکنیم، اگه من 3 میلیون کرون پول داشتم، پولم در واقع ارزشش میشه 2 میلیون کرون تقریبا. یا همچی چیزی حدود برای بگیشون حدود تقریبا میشه گفت برای 25% میاد پایین. دقیقا مثلا 2 میلیون رو
بله اگه که اگه 3 میلیون شما داشته باشید 25% تقریبا میشه 2,250,000 میشه در سرمایه شما. سرمایه من اینجوری یعنی همه چی برای ما گرونتر میشه. من یادم موقعی که خدا یا یونان بود یا کدوم بود که وارد پول یورو شدن صدای مردم در اومده بود میگفتن آقا ما قبلا مثلا این چیزی که میخریدیم اینقدر بود ولی از وقتی وارد یورو شدیم به جای اینکه بهتر بشه همه چی برای ما گرونتر در اومده. اون یه نکته دیگه است. اون یه نکته دیگه است. ما بهش میگیم دولد هاینینگ. اون به اصطلاح مخفیه. یعنی شما زمانی که چون مردم چششون عادت کرده مثلا شما میرید 1 کیلو گوشت میخرید کیلو 100 کرون درسته؟ وقتی که یورو میشه دیگه عدده میاد پایین تر دیگه دست مثلا یه صفرش میپره دیگه این وسط تقریبا مثلا. ولی بله تو اون فاصله که تبدیل میشه چون چشما هنوز عادت نکرده به رقم ها فکر میکنم خب یورو هم تقریبا متوارانده کرونش مثلا میشه باید بشه در 120 کرون دیگه به عنوان مثال. یعنی مثلا نه فرض کنید که مثلا یه جنسی رو شما میخرید 120 کرون اگه بخواد وارد یورو بشه شما اینو باید 10 یورو مثلا بخرید دیگه درسته؟ درسته. ولی اونجاست که مثلا وقت 10 یورو نکرده بودن اونجاست که مثلا قیمتشو میذاردن 11 کرون مثلا 110 تا یا مثلا حتی تا 10% 15% مثل اینکه برده بودن بالا آورونداش کرده بودن اوپوت و اینجوری یه تورم کاذب هم ایجاد کرده بودن. نه تنها فقیر شده بودن چون در موقعیت ضعیفی بوده پولشون زمانی که اومدن وارد یورو شدن نه تنها فقیر شدن اوتوماتیک به اضافه اینکه خود اون فروشگاه ها و تولید کننده ها قیمتشون رو کاذب بردن بالا که آوروندا کنن اون آوروندینگش هم دوباره 10-15% دیگه هم تورم برد بالا. برای همین دیگه یه دفعه میبینید که همون 30% رو باختن مردم. به خاطر همین بود که اعتراضات خیلی زیاد شد. پس عاقلانه این استش که صبر بکنیم تا بتونیم که اقتصاد سوئد بالانس بشه بتونه دوباره برگرده مثلا یورو و دلار و اینا یورو مثلا برگرده به همون حدود 8-9 کرون بعد اون موقع تصمیم بگیریم برای اینکه آیا وارد یورو بشیم یا نه. اونجا میشه گفتش که اونس کرده یعنی آرزومون باید این باشه و اینکه سیاستمدارا عقلشون به این چیزا برسه. کیا جان یک دنیا از سپاسگزارم. معذرت میخوام اجازه میکنم چون کمتر از یک دقیقه به پایان برنامه باقی نمونده. متشکرم. امیدوارم هستم که مجددا بتونیم در هفته آینده در کنارتون باشیم. متشکرم از وقتی که به من خواهش میکنم. سپاسگزارم ازت. موفق باشی. دوستان عزیز من این مصاحبه رام ضبط کردم سعی میکنم که در سایت همسفر بخشی رو برای کیا درستش بکنیم با نام در دنیای اقتصاد با کیا و این آرشیف ها رو در اونجا بذارم. سپاسگزارم از همتون. امیدوارم تعطیلات خوبی رو در پیش داشته باشید. آرزوی زندگی بسیار خوبی براتون دارم. موفق و پیروز و صحیح و سلامت باشید تا دوشنبه که بتونیم با دستی پرتر در خدمت شما نازنینان باشیم. پیروز باشید عزیزان.